أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه گذشته ذکر خیر حضرت ابو عبیده جاری بود. امروز هم بخشی باقی مانده از آن را تعریف خواهم کرد. جنگ یرموک را به این علت یرموک نامیدند که یرموک نام وادی واقع در منطقه حواشی شام بود. در 15 هجری بزرگترین نبرد در شام در وادی یرموک در ساحل رود یرموک رخ داد. رومی ها به فرماندهی باهان تقریباً 250,000 جنگجو را به میدان کارزار فرستادند، در حالی که تعداد مسلمانان فقط نزدیک به 30,000 بود و از میانشان 1,000 نفر اصحاب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بودند و از بینشان 100 نفر اصحاب اهل بدر بودند. مسلمانان پس از مشورت ارتش خود را از حمص به طور موقت بازگرداندند و به مسیحیان گفتند که چون ما موقتا نمیتوانیم از شما محافظت کنیم، لذا جزیه تان را که از شما گرفته بودیم به شما پس میدهیم. برای کارهایی که مالیات را از شما میگرفتیم دیگر چون آن کارها را نمیتوانیم برایتان انجام بدهیم، لذا مالیات یا جزیه‌تان را به شما باز میگردانیم و به اهالی حمص جزیه‌شان باز گرداندند و این مبلغ بالغ بر چندین میلیون بود. وقتی این پول را به آنها بازگرداندند، مسیحیان به سبب این حقیقت دوستی و عدالتشان گریه کردند و به بالای سقف‌های منزل رفته و دعاها می‌خواندند که ای فرماندهان مهربان مسلمانان، پروردگار شما را باز گرداند. رومی ها از رفتن مسلمانان از حمص روحیه گرفتند و با لشکر عظیمی به یرموک آمدند و اردو زدند، ولی قلباً از شور و جوشش ایمانی مسلمانان ترس هم داشتند و خواستار برقراری صلح هم بودند و سعی می کردند که از میان شان مسلمانان صلح به عمل بیاید. فرمانده کل رومی ها باهان سفیری به نام جاج را به طرف لشکر اسلامی فرستاد. وقتی که وی به لشکر اسلامی رسید، مسلمانان داشتن نماز مغرب را می‌خواندند و با دیدن خشوع و خضوعشان در بارگاه الهی در حالت سجده بسیار تحت تاثیر قرار گرفت و از ابو عبیده چند سوال کرد که یکی از آنها این بود که درباره حضرت عیسی چه اعتقادی دارید. حضرت ابو عبیده این آیه قرآن شریف را خواندند: یا اهل الكتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا علی الله الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول الله و کلمته القاها الی مریم و روح منه.
فآمنوا بالله و رسوله رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم وروح منه انما الله اله واحد ورسوله سبحانه ان يكون له ولد لا تقولوا ثلاثة له ما في السماوات وما في الارض انتهوا وكفى بالله وكیلا. إنما الله إله واحد. یعنی ای اهل کتاب در دین خود از حد تجاوز نکنید، درباره الله جز حق چیزی نگویید. همانا مسیح عیسی ابن مریم فقط پیامبر خدا و کلمش است که به مریم نازل کرده و روحی از طرف اوست. پس به خداوند و پیامبرانش ایمان بیاورید و سه خدا نگویید که خیرتان در همین کار است. और उसका कलेमा जो उसने मरियम مسلماً और उसकी तरफ से एक रूह है. خداوند متعال معبود یگانه است و وی منزه است و این که پسری داشته باشد هرچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست و به عنوان کارساز همه امور کافی است. वो पाक है, उससे उसका कोई बेटा و سپس آیه بعدی را خواند: और जो जमीन और बेहसीत कारसाज لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا لله و للملائکه المقربون. مسیح هرگز از این استنکافی نخواهد داشت که و یک بنده خدا متصور شود و فرشتگان مقرب هم از آن ابا و استنکاف نخواهند داشت. جورج وقتی که این تعلیم قرآن شریف را شنید گفت بدون شک اوصاف مسیح همین است و گفت پیامبرتان صادق است و به اسلام گروید. آن نماینده‌ای که اومده بود مسلمان شد و حال وی نمیخواست که به لشکر خود برگردد، اما حضرت ابو عبیده فرمود رومی ها از این کارت گمان خواهند کرد که ما پیمان شکنی کردیم، پس تو برگرد و فردا به همراه سفیر که از طرف ما به آنجا خواهد آمد برگرد. حضرت ابو عبیده لشکر مسیح را به اسلام دعوت داد و مسافات و برابری و برادری و تعلیم اخلاقی اسلام را برایشان بازگو کرد و روز بعد حضرت خالد به طرفشان رفت، اما نتیجه‌ای حاصل نشد و طرفین برای جنگ آمادگی خود را شروع کردند و پشت سر لشکر زنان بودند که سربازها را آب می‌دادند و زخمی ها مراقبت می‌کردند و غازی ها را به جنگ تشویق و تحریک می‌کردند. در میان این زنان حضرت اسما دختر ابوبکر و حضرت هند دختر عتبه و همسر حضرت ابو سفیان که به هنگام فتح مکه اسلام آورده بود و حضرت ام ابان و غیر هم حضور داشتند. حضرت ابو عبیده قبل از جنگ خدا به زنان فرمود ای خانم‌های مجاهد چوب‌های اردوی خود را بکنید و به دست بگیرید و دامان‌های خود را با سنگ پر کنید و مسلمانان را به جنگیدن تشویق و تحریک کنید و به آنها بگویید که امروز با کافران بجنگید و نباید عقب برگردید. اگر مسلمانان را ببینید که دارند پیروز میشوند در جای خود بمانید، ولی اگر دیدید که مسلمانان دارند عقب نشینی میکنند بر صورتهایشان چوبها و سنگها بزنید و آنها را به میدان جنگ بازگردانید و فرزندان خود را بلند کرده بگویید که به خاطر زن و بچه ها به اسلام جان خود را فدا کنید. سپس به مردان این گونه مخاطب شد که ای بندگان خدا به یاری خدا پیشروی کنید، او به شما کمک خواهد کرد و به گام‌هایتان ثبات و استواری عطا می‌کند. ای بندگان خدا صبر پیشه کنید که صبر وسیله نجات از کفر و موجب جلب رضایت خداوند متعال و مایه رفع ننگمان است. صفهای خود را هرگز نشکنید، جنگ را اول شروع نکنید، نیزه ها را آماده کنید، زره ها را بپوشید و زبان ها را به یاد الهی مشغول بدارید تا خداوند متعال مشیت خود را عملی کند.
در جنگ ابتدا نکنید، اما اگر حمله کردن آنگاه نباید فرار کنید. صبر کرو. جلوی دشمنان صلیب طلایی بود و درخشش اسلحه‌شان چشمها را خیره می کرد اپنی صفوں کو مت توڑنا. و از سر تا نوک پا زره پوشیده بودند تم نہ کرنا. و در پای خود زنجیره بسته بودند که از میدان جنگ فرار نکنند، یا میکوشند یا کشته میشوند. کشیش‌ها برگرفته هایی از اناجیل را میخواندند و مردم را تحریک میکردند. لشکر کفار مانند امواج دریا رو به جلو حرکت کرد. آن لشکری بالغ بر 250,000 نفر بود و اینان فقط 30,000 بودند و جنگ شروع شد. در اوایل کفار رومی ها سنگین ترین بودند و آنان شروع کردند به قراندن مسلمانان. مسیحیان مخفیانه اطلاعات جمع کرده بودند که از میان مسلمانان کدام اصحابند و سپس برخی از تیراندازان خود را روی تپه مأمور کردند که به طور خاص اصحاب را هدف تیری های خود را قرار دهند. آنها می دانستند که اگر بزرگان مسلمین کشته می شوند، لشکر دیگر خود به خود روحیش را از دست خواهد داد و سربازان از میدان پا به فرار میگذارند. در نتیجه این ترفندشان چندین صحابی کشته می شدند و چندین نفر چشمای خود را از دست دادند. اکرمه پسر ابوجهل که به هنگام فتح مکه ایمان آورده بود، در آن روز در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله عرض کرده بود که دعا کنید که خداوند متعال مرا توفیق بدهد که بتوانم اشتباهات گذشته‌ام را جبران کنم. وقتی وی این اوضاع را دید، به همراه یاران خود در خدمت مارے بھی گئے اور کئی کی آنکھیں بھی ضائع ہو گئی. یہ حالت دیکھی حضرت ابو عبیده حاضر شد کے بیٹے جو ختم ہوتا تھے مسلمان ہو گئے تھے. و عرض کرد کہ روز رسول اللہ اصحاب عرض کی تھی اصحاب خدمات بسیار زیادی انجام دادند. الان ما که بعداً ایمان آورده ایم فرصت بدهید که ثواب را تحصیل نماییم. ما به قلب لشکر دشمن حمله خواهیم کرد و جنرال های مسیحی را از پا در می آوریم. حضرت ابو عبیده فرمود این بسیار خطرناک است. با این روش که تمام جوانی که می روند کشته می شوند. اکرمه گفت آره همین طور است، اما غیر از این چاره‌ای هم نیست. که آیا شما این را دوست دارید که ما که جوانیم زنده بمانیم و اصحاب کشته شوند؟ الان که مسلمان شده بود شور و جوشش ایمانی داشت و از روی آن به شدت می‌خواست که به خاطر خدا جان خود را فدا کند. باری اکرمه به طور مکرر اجازه طلبید که به همراه 400 سرباز به بخش مرکزی لشکر دشمن حمله کند. عاقبت حضرت ابو عبیده بنا به اصرار شدیدش به اجازه داد و به بخش مرکزی لشکر دشمن حمله کرد و آن را شکست داد. اما در این جنگ اغلب جوانان شهید شدند و سپس مسلمانان رومی ها را به طرف خندق هایشان راندند که پشت سر خود کنده بودند و چون آنها خود را با همدیگر زنجیر کرده بودند تا هیچ کس نتواند فرار کند، لذا آنها پشت سر هم به خندق ها افتادند. یکی که می افتاد تا نفر دیگر را هم به همراه خود به خندق می برد و نزدیک به 80,000 رومی ها در اثنای عقب نشینی به رود یرموک غرق شدند و مردند و 100,000 رومی را مسلمانان در میدان کارزار کشتند. از میان مسلمانان تقریبا 3,000 نفر شهید شدند. این شرح جنگ یرموک بود. حضرت مسلم موعود با ذکر پایان این جنگ رخدادی تعریف می‌کنند. هنگامی که جنگ به پایان رسید، مسلمانان اکرمه و همراهانش به طور ویژه گشتند و دیدند که 12 نفر از آنها به شدت زخمی‌اند و اکرمه هم میانشان بود. یک سرباز مسلمان نزدش آمد و دید که وضعش بسیار وخیم است. به او گفت ای اکرمه، من خیک آب دارم، کمی آب بنوشید. اکرمه سر خود را تکان داد و دید که پسر حضرت عباس در حالت زخمی افتاده است. وی به آن سرباز مسلمان گفت غیرت من اجازه نمی دهد که اولاد کسانی که به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آن زمان کمک کردند که من مخالف شدیدشان بودم از تشنگی بمیرد و من با آب خوردن زنده باشم.
این احساس فداکاریشان برای همدیگر بود. بنابراین اول به حضرت فضل بن عباس آب بده، اگر چیزی باقی بماند آن وقت برایم بیاور. آن مسلمان به نزد حضرت فضل رفت و آن را به طرف زخمی دیگر اشاره کرد و گفت اول به او آب بده و او از من نیازمندتر است. آن مسلمان نزد او رفت و هم با اشاره به زخمی دیگر گفت که اول به او آب بده و از من سزاوارتر است. بدین گونه آن سرباز نزد هر کسی میرفت و آن سرباز را به نزد یکی دیگر میفرستاد و هیچ کس آب نمیخورد. وقتی به آخرین آدم زخمی رسید وی درگذشته بود. آن مسلمان الان برگشت به فرد قبلی که پیش او فرستاده بود، اما او هم فوت کرده بود. این همه مسلمان یکی یکی پیش همه برگشت و به اکرم رسید، ولی همه درگذشته بودند. مردم شام پیرو ادیان مختلف بودند و بینشان اختلاف زبان و نیاد وجود داشت، ولی با وجود آن حضرت ابو عبیده بن جراح درمیانشان عدل و برابری و صلح و امنیت داخلی را برقرار ساخت. به همگی آزادی دینی و روح اسلامی را جاری کرد که همه از اولاد حضرت آدمند و همه برادر همدیگرند و به لحاظ انسان بودن هیچ تفاوتی با هم ندارند. و این اعتراض نادرستی است که گاهی اوقات مطرح می شود که مسلمانان به زور مردم را مسلمان کردند و رومی ها را آزادی دینی داد و قبایل را با هم آشنا کرد و صلح و امنیت را برقرار ساخت و به تلاش و کوشش حضرت ابو عبیده عرب‌هایی که در شام دنجسته بودند و پیروی دین مسیحیت بودند و به اسلام گرویدند و اینان در اثر تبلیغ اسلام پذیرفتند، نه با زور و اکراه یا با دیدن نمونه های مسلمانان اسلام آوردند. چنان که قبلا ذکر هم شد، گذشته از این رومی ها به مسیحیان دیگر هم از اخلاق وی متاثر شد و ایمان آورد. چند روز قبل از فتح یرموک حضرت ابوبکر درگذشت و حضرت عمر خلیفه بعدی انتخاب شد. حضرت عمر مسئولیت نظارت بر شام و فرمانده ارتش ها به حضرت ابو عبیده سپرد. هنگامی که حضرت ابو عبیده درباره این انتصاب خود نامه حضرت عمر را دریافت کرد، جنگ به اوج خود بود، لذا حضرت ابو عبیده مضمون و محتوای آن نامه را افشا نکرد و وقتی که حضرت خالد بن ولید که فرمانده کل لشکر بود این موضوع مطرح شد، حضرت ابو عبیده پرسید چرا این موضوع را مخفی کردی؟ حضرت ابو عبیده پاسخ داد که چون ما در مقابل دشمن قرار داشتیم و من هیچ وجه نمیخواستم دلتان را بشکنم. وقتی که مسلمانان پیروز شدند و لشکر حضرت خالد قصد بازگشت نمود، حضرت ابو عبیده حضرت خالد را اندک زمانی نزد خود نگاه داشت و سپس حضرت خالد به هنگام رفتن از آنجا خطاب به مردم گفت باید شاد و خوشحال باشید که امین این امت یعنی حضرت ابو عبیده ولی سرپرستان هست. آنگاه ابو عبیده فرمود من از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شنیدم که فرمودند خالد بن ولید شمشیری از شمشیرهای خداوند متعال است. خلاصه هر دو از همدیگر در فضای مهر و محبت و احترام آویز جدا شدن و این از تقوای مؤمن که نه آرزوی نام و شهرت دارد و نه آرزوی افسری و فرماندهی. هدفش فقط این است که رضایت خداوند متعال را جلب کند و پادشاهی خداوند متعال در جهان برقرار گردد. پس این افراد برای من الگو و اسوه حسنه اند و هر مسئول نظام و هر احمدی باید این امور را در مد نظر خویش داشته باشد. حال رخداد فتح بیت المقدس را تعریف می کنم چون آن هم به حضرت ابو عبیده مربوط می شود. به فرمانده حضرت عمر بن عاص لشکر اسلامی به سوی فلسطین حرکت کرد و وقتی که آنها شهرهای فلسطین را فتح نموده و بیت المقدس را محاصره کردند، آنگاه لشکر حضرت ابو عبیده هم به آنها پیوست. مسیحیان بعد از این که از محاصره خسته شدند پیشنهاد صلح دادند، ولی این شرط گذاشتند که حضرت عمر شخصا باید بیاید و پیمان ببندد. حضرت ابو عبیده این شرطشان را به حضرت عمر ابلاغ کرد. حضرت عمر حضرت علی را در غیاب خود امیر منصوب کرد و در
ماه ربیع الاول 16 هجری از مدینه حرکت کرد و به مقام جابیه رسید که دهکده در حاشیه دمشق واقع است. در آنجا فرماندهان از او استقبال کردند. حضرت عمر پرسید برادرم کجاست؟ مردم پرسیدند یا امیرالمؤمنین منظورتان کیست؟ وی فرمود ابو عبیده. عرض کردند دارد می آید و در این اثنا حضرت ابو عبیده سوار بر ناقه رسید و پس از عرض سلام احوال پرسی کرد حضرت عمر به بقیه تمام افراد گفت که بروند و خودش به همراه حضرت ابو عبیده به اقامتگاهش تشریف برد. در آنجا دید که جز یک شمشیر و حصیر و پیاله چیزی دیگر نیست. حضرت عمر فرمود ای ابو عبیده بایستی کمی وسایل و اسباب را برای خود فراهم کردید. حضرت ابو عبیده عرض کرد که یا امیرالمؤمنین این چیزها ما را به سوی رفاه و متمایل خواهد کرد. وسایل را می توانم تهیه کنم اما آن وقت با دیدن این امکانات و تسهیلات توجه به همین چیزها معطوف می شوند. لذا نمی خواهم که این چنین چیزها را داشته باشم. در آن موقع یک رخداد ایمان آفرین هم روی داد که قبلا هم بیان شده است و آن مربوط به آذان گفتن حضرت بلال است. حضرت بلال بعد از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آذان نمی گفتند. در این روزها باری هنگامی که وقتی نماز فرا رسید مردم به حضرت عمر اصرار کردند که به حضرت بلال دستور دهد که آذان بگوید. هنگامی که به دستور حضرت عمر حضرت بلال آذان گفت تمام چشمه ها گریان و اشکبار شدند و بیش از همه حضرت عمر گریست، زیرا آن اذان او را به یاد دوران حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انداخت. درباره آخرین تلاش رومی ها برای پس گرفتن شامات نوشته شده است که در 17 هجری رومی ها برای پس گرفتن شامات آخرین تلاش خود را کردند. مردم شام شمالی الجزیره عراق، شمالی کردهای آرمینی و بادیه نشینان و مسیحیان و ایرانیان به هرقل درخواست کردند که به علیه مسلمانان به آنها کمک کند و لشکر 30,000 نفر خود را به وی پیشنهاد دادند. اگرچه آن زمان اغلب زمین الجزیره را حضرت سعد بن ابی وقاص فتح کرده بود اما هنوز بر بادیه نشینان آنجا تسلط نیافته بودند و قدرت دریای قیصر روم هم هنوز برقرار بود. لذا وی این فرصت را غنیمت شمرد و با لشکر بزرگی دریایی حمله کرد و از طرف دیگر لشکر قبایل عظیم قبایل بادیه نشین حمص را محاصره کرد و بعضی از شهرهای شام شمالی هم شورش کردند. حضرت ابو عبیده به حضرت عمر نامه نوشت که کمک بفرستید. حضرت عمر حضرت سعد بن ابی وقاص را دستور داد که بلا فاصله از کوفه به وی کمک بفرستد. حضرت سعد ارتشی به فرمانده قاق بن عمر فرستاد اما وجود آن تفاوت بین تعداد لشکر رومی و لشکر اسلامی بسیار زیاد بود. حضرت ابو عبیده با خطاب به سربازان سخنرانی بسیار شورانگیز کرد و فرمود ای مسلمانان، امروز هر کسی که ثابت قدم باشد و زنده بماند بسیار اموال و املاک پیدا می کند و اگر کشته شود گنج شهادت به او عطا می شود. من گواهی می دهم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که هر کسی که در این حال بمیرد که مشرک نباشد به طور حتم بهشت می رود. بین طرفین جنگ شد و طولی نکشید که در مقابل مسلمانان پاهای رومی ها لغزیدن گرفت و آنها به پا به فرار گذاشتن و تا به وادی به نام مسیسه دوان فرار کردند که از شهر مرزی شام به نام مرج الدیباج به مسافت 10 مایل قرار دارد. بعد از آن هیچگاه قیصر جرأت پیدا نکرد که به شام حمله کند. تاون امواس وادی است که از رمله به مسیر بیت المقدس به مسافت 6 مایل واقع است. در کتاب‌های تاریخ نوشته شده است که به آن تاون امواس بدین دلیل گفته می شود که این بیماری از اینجا شروع شد و در اثر آن در شام مرگ و میر بیشماری رخ داده. به باور بعضی ها در اثر آن نزدیک به 25,000 نفر مردند و شرح و تفصیل در روایتی از صحیح بخاری وارد شده است. حضرت عبدالله بن عباس تعریف میکنند که وقتی حضرت به
مقام سررسیدن حضرت ابو عبیده و فرماندهان ارتش ملاقات کرد. نام منطقی مرزی شام و حجاز دهکده‌ای در وادی تبوک است که از مدینه به مسافت 13 شب واقع است. در تواریخ قدیم برای تعریف مساحت این گونه می نوشتن شاید این مسافت 13 شب نزدیک به 1000 مایل باشد. به هر حال آنها به حضرت عمر خبر دادند که در شام تا اون شیوع پیدا کرده است. حضرت عمر برای مشورت مهاجران ابتدایی را فرا خواندند و با آنها مشورت کرد، ولی در میان مهاجران اختلاف نظر شد. بعضی گفتند که نباید از اینجا عقب نشینی کنیم و پاری گفتند که در این لشکر اصحاب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم حضور دارند و انداختنشان جلوی این بیماری واگیردار کار مناسبی نیست. حضرت عمر مهاجرین را مرخص کرد و انصار را نزد خود فرا خواندند و در این رابطه با آنها مشورت کرد، اما انصار هم همچون مهاجران با هم اختلاف نظر پیدا کردند. حضرت عمر انصار را هم مرخص کرد و دستور داد که پیرمردان قریش را فرا بخوانند که در هنگام فتح مکه اسلام آورد و به مدینه آمده بودند. آنها همگی این مشورت دادند که با این مردم به مدینه باز گردید و در منطقه‌ای که بیماری شیوع یافته آنها را نبرید. حضرت عمر دستور داد که اعلام کنید که برمیگردیم. حضرت ابو عبیده آن زمان پرسید آیا فرار از تقدیر خدا ممکن است؟ حضرت عمر به حضرت ابو عبیده فرمود ای عبیده، کاش کسی غیر از تو این سخن را گفته بود. آری، ما از یک تقدیر خدا فرار کرده و به تقدیر دیگر خدا می رویم. از یک تقدیر خدا دور می شویم، ولی این هم تقدیر دیگر خداست که به سوی آن می رویم. فرمود که اگر تو شترها داشته باشید و آنها را به وادی ببرید که دو بخش داشته باشد، یکی سرسبز و دیگری خشک و بی آب و گیاه باشد، آنگاه اینطور نیست که اگر تو شترهای خود را در زمین سرسبز به چرا ببری آن هم از تقدیر خداست و اگر آنها را به زمین خشک ببری آن هم از تقدیر خداست. راوی میگوید که در این اثنا حضرت عبدالرحمن بن عوف هم رسید که قبلا به دلیل مشغول بودن به کاری نتوانسته بود حاضر شود و این عرض کرد من درباره این مسئله خبری دارم. من از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شنیدم که ایشان فرمودند هنگامی که شما درباره این مکانی بشنوید که در آنجا بیماری واگیردار شیوع پیدا کرده است به آنجا نروید و چنانچه این چنین بیماری در آنجا شیوع یابد که دارید زندگی میکنید آنگاه از آنجا فرار کرده و به بیرون نروید. آنگاه حضرت عمر شکر خدا به جای آورد و بازگشت. حضرت مسلم عود درباره طاعون امواس می‌فرماید حضرت عمر هنگامی که به شام تشریف بردند آنجا طاعون شیوع پیدا کرده بود که به نام طاعون امواس معروف است. حضرت ابو عبیده و لشکر اسلامی به استقبال حضرت عمر رفتند. آنگاه اصحاب مشورت دادند که چون الان در این منطقه طاعون شیوع یافته است لذا باید باز گردید. حضرت عمر مشورتشان را پذیرفت و اعلام کرد که باز می‌گردد. حضرت ابو عبیده بسیار ظاهرگرا بودند. وقتی وی این تصمیم حضرت عمر را شنید گفت آیا از قضای الهی فرار میکنید؟ حضرت عمر در پاسخ گفت افروا من قضاء الله الی قدر الله، که من از قضای خداوند متعال به قدر فرار میکنم. یعنی یک حکم خدای عام است و یک خاص و این هر دو حکم اوست و نه کسی دیگر است. من از حکم او فرار نمی کنم بلکه از یک حکم و دستور به دستور دیگرش می روم. در تاریخ نوشته است که وقتی حضرت عمر از شیوع طاعون باخبر شدند و ایشان مردم را برای مشورت جمع کردند و دریافت نمودند که قبلا هم در سوریه طاعون شیوع پیدا کرده است. مردم در این چنین اوضاع چه کار می کنند؟ آنان گفتند که وقتی طاعون شیوع می شود و مردم به اعتراف فرار می کنند و روند کاهشی در شیوع طاعون می شود، یعنی مردم به مناطق اطراف و بیرون خانه می روند و به جای این که در شهر بمانند. ایشان به همان مشورت اشاره کردند که فرمودند که خدا قانون عام هم وضع نموده است که فردی که از منطقه طاعون به فضای باز می رود و این مسون می ماند. پس این قانون را خداوند وضع نموده است. من قانون شکنی نمی کنم بلکه از قضا به تقدیرش برمیگردم، یعنی از قانون خاص خداوند به قانون عام می روم.
پس هرگز حق ندارید که بگویید که من فرار میکنم، بلکه از قانون به قانون دیگر میروم. حضرت عمر به مدینه برگشتن و ایشان از شیوع طاعون نگران بودند. روزی حضرت عمر به حضرت ابو عبیده نامه فرستادن و گفتند که من کار مهمی با شما دارم. به خاطر این وقتی این نامه دریافت کنین همان لحظه به مدینه روانه شوید. اگر موقع شب نامه دریافت کردید در اون صورت منتظر صبح نمانید و اگر موقع صبح نامه دریافت کردید در اون صورت منتظر شب نمانید. وقتی حضرت ابو عبیده نامه خواندند و فرمودند که من از اراده امیرالمؤمنین آگاه هستم، خداوند بر حضرت عمر رحم کند، چون ایشان چیزی را میخواهند که نگه دارند که پایدار نیست. ایشان نگرانی را درک کردند، سپس پاسخ نامه دادند و فرمودند که یا امیرالمؤمنین، من منظور شما را درک کردم، من را طلب نکنید بلکه بگذارید همینجا بمانم. من از سپاهیان مسلمانان هستم و چیزی که در تقدیر نوشته است آن به وقوع می پیوندد، پس چطور از آن اعراض کنم؟ وقتی حضرت عمر نامه خواندند به گریه افتادند. بین مهاجرین نشسته بودند و از آنان پرسیدند که یا امیرالمؤمنین، آیا حضرت ابو عبیده درگذشتند؟ ایشان فرمودند نه خیر، شاید این طور اتفاق افتاد. سپس حضرت عمر به حضرت ابو عبیده نوشتند که مسلمانان را از آن منطقه به فضای سرسبز ببرید. هر موقع سپاهی به سبب طاعون شهید میشد حضرت ابو عبیده گریه میکردند و از خداوند خواستار شهادت میشدند. در روایتی است که آن موقع ایشان این دعا میخواندند که ای خداوند، آیا آل ابو عبیده در این شهادت سهمی ندارد؟ روزی به انگشت حضرت ابو عبیده جوشی نمودار شد و ایشان فرمودند که خداوند این را برکت میدهد و وقتی در کاستی برکت شامل حال می شود آن موقع آن چیزی افزایش می یافت. ارباز بن ساریه بیان می کند که وقتی حضرت ابو عبیده به سبب طاعون مریض شدند و من در خدمتشان حاضر شدم و حضرت ابو عبیده به من گفتند که من از پیامبر اکرم شنیدم که کسی که به سبب طاعون می میرد آن شهید است و کسی که به سبب مرض شکم می میرد آن هم شهید است و کسی که به سبب غرق شدن می میرد آن هم شهید است و کسی که به سبب سقفریزی می میرد آن هم شهید است. وقتی آخر وقت به حضرت ابو عبیده رسید به آن مردم گفتند که من شما را وصیت می کنم اگر آن را بپذیرید بهره می برید. پند این است که نماز برگزار کنید و زکات بدهید و روزه بگیرید، صدقه بدهید و حج کنید و به یک دیگر توصیه خوب کنید و از امرا خیرخواهی طلب کنید و آنان را فریب ندهید. نگاه کنید که زنان شما را فریضه ها غافلگیر نکنند. اگر آدم 10,000 سال زنده بماند باز هم روزی از این جهان می رود. چوری که دارم به جهان دیگر می روم. خداوند مرگ در سرشت بنی آدم نهاده است. هر کسی می میرد و با سواد آن کسی است که برای مرگ آماده است و برای آن روز آمادگی می کند. سلام من به امیرالمؤمنین برسانید و عرض کنید که من تمام امانت ها را برگردانده ام. سپس حضرت ابو عبیده فرمودند که طبق تصمیم خودم اینجا دفن کنید. بنابراین در خاک اردن در وادی بسان مقبره ایشان است. طبق روایات برخی روایات حضرت ابو عبیده بن جراح برای نماز از جابیه به بیت المقدس برفتند و در راه درگذشتند و در روایت دیگر است که وفات ایشان در منطقه سوریه اتفاق افتاد و مقبره ایشان نزدیک بیسان است. حضرت ابو عبیده در نزدیکی مرگ حضرت معاذ بن جبل را جانشین خود تعیین کردند. وقتی حضرت ابو عبیده درگذشتند و حضرت معاذ بن مردم گفتند که امروز اون فردی از ما جدا شده است که کسی پاک دل وی نبود و کینه نداشت و محبت ورزید و خیرخواه مردم بود. دعا کنید که خداوند بر وی رحمت خود نازل کند. حضرت ابو عبیده بن جراح در 18 هجری درگذشتند و آن موقع ایشان 58 ساله بود. حضرت عمر 4000 درهم و 400 دینار به حضرت ابو عبیده فرستادند و به پیک خود گفتند که ببینید این پول را کجا مصرف می کند. بنابراین وقتی پیک مال را به حضرت ابو عبیده داد و حضرت ابو عبیده تمام مال را به مردم توزیع کردند. پیک تمام ماجرا را برای حضرت عمر بیان کرد و حضرت عمر فرمودند خدا را شکر که افرادی مانند ابو عبیده در اسلام آفریده است. روزی حضرت عمر به رفیقانش گفتند که برای چیزی
آرزو کنید. کسی گفت که آرزو دارم که این خانه پر از طلا شود و آن را به راه خدا بدم و صدقه کنم. شخصی گفت که این خانه پر از الماس و جواهرات شود و آن را در راه خدا بدم و صدقه کنم. سپس حضرت عمر فرمود که آرزوی دیگر کنید و آن گفتند که ای امیرالمؤمنین ما نمیدانیم که چه آرزو کنیم. حضرت عمر فرمودند که آرزوی من این است که این خانه از حضرت ابو عبیده بن جراح و حضرت معاذ بن جبل و سالم مولا ابو حذیفه و حضرت حذیفه بن یمان پر شود، یعنی با این چنین اشخاص. پس چه قدر خوشبخت هستند آنان که در این جهان رضای خداوند را به دست آورده‌اند و در جهان دیگر هم رضای خداوند به دست می آورند. امروز ذکر آنان اینجا به پایان رسیده است. برخی نماز میت الان اقامه می کنم. یکی شهید ماست که چندین روز قبل شهید شدن، پروفسور دکتر نعیم الدین خطک ابن فضل الدین خطک، ناحیه پشاور، روز 5 اکتبر موقع ظهر شب 2 مخالفین با شلیک به شهادت رساندن. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان در دانشکده فنون تدریس میکردن و ساعت 1:30 به خانه بر میگشتن که 2 سوار موتور با شلیک همونجا شهید کردن. انا لله و انا الیه راجعون. شهید 56 سالشون بود. ایشان از 25 سال وابسته به این زمینه بودند. ایشان پیش دکتر از دانشگاه قائد اعظم خواندند، بعداً بورسیه گرفتن و به چین رفتن و آنجا در زیست محیط مدرک دکترا گرفتن. سپس در دانشکده اسلامی خدمت می‌کردند، در دانشگاه پشاور تدریس می‌کردند. عضو هیئت دکترا بودند که از دانشجویان مصاحبه می‌گیرند. مؤسسات مختلف پاکستان ایشان را برای سخنرانی دعوت می‌کردند. بیشتر به مؤسسه های آموزشی وابسته بودند. احمدیه در خاندانشان به توسط پدر بزرگ ایشان رکن الدین خطک آمد و ایشان از ناحیه کرک بودند و مادر بزرگ بیبی نورنامه هم احمدی دیت را قبول کردند. اسم پدرشان شیرزمان بود و صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. پدر و مادر بزرگ وقتی از قادیان برگشتن، آن موقع خرقه حضور علیه السلام هدیه داده شدند و تا کنون در فامیلشان نگهداری شده است. پدر شهید مرحوم جناب فضل الدین دامپزشک در مؤسسه چهارپایان اهلی بودند و از همانجا بازنشسته شدند. شاعر معروف بودند. مادرشان محبوبت الرحمن معاون مدیر سازمان آموزش بودند و از آن سازمان بازنشسته شدند. فامیلشان چندین سال با این مخالفت مواجه شدند. پدر همسرشان جناب بشیر احمد وکیل دادگستری رئیس جماعت اچینی پایان پشاور در سال 2019 گروگان گرفته شدند و تا کنون از ایشان هیچ خبری نیست. جناب شهید به طور خدمت جماعتی حامل ویژگی های نمایان داشتند. ایشان آدم باسواد بودند، بازم برای اداری مسئولیت نگهبانی آماده بودند، میزبانی میکردند و با مخلوق خداوند همدردی میکردند و به مستمندان کمک میکردند و با هر فرد فامیل رابطه همدردی داشتند. با توجه خاصی به طرف آموزش داشتند و با پسران و دختران احمدی برای آموزش نصیحت میکردند. بچگان خود را آموزش عالی دادند و همسرشان محترم سعدی بشرا گفت که جناب شهید 1 هفته پیش به روه در قبرستان بهشتی رفته بودند و فرمودند که کاش ما هم اینجا جا بگیرم. سپس فرمودند که بخت ما آنچنان نیست که اینجا جا بگیریم. به هر حال خداوند آرزوی ایشان را این گونه برآورده که در ربوه مدفون شدند. برادر نسبتی جناب مرحوم دکتر منیر احمد خان در مرکز قلب طاهر کار میکنند. ایشان هم میگفتند که پروفسور ایشان گفتند که پروفسور بهشون گفتند که یک پروفسور دشمن من است که عکس ایشان و بچه هایشان به مخالفان نشان میداد و آنان را تشویق میکند که اینان را بکشید.
تبلیغات مخالفانه بیرون خانهشان آویزان کردند و می گوید که یک هفته پیش برای ملاقات من آمدند و گفتند که با هم غذا میخوریم و ایشان گفتند که خیر، من در مهمانخانه غذا میخورم و غذای لنگرخانه حضرت مسیح موعود علیه السلام خیلی خوشمزه است و برکتی که از آن غذا میگیرم در غذای دیگر نیست. وقت دیگر با شما میخورم. در بازماندگان شهید همسرشان سعدیه نسیم و 3 دختر و 2 پسر شامل هستند. یک دختر ازدواج کرده است و 2 درس میخوانند. یک پسرشان مهندس است و یک دانشجوی کلاس 11 است. نورالدین دانشجوی کلاس 11 و کلیم الدین مهندس است. یکی از فرد فامیلیشان در آنجا خدمت جماعت می کند. جناب نوید احمد امیر جماعت پیشاور برادر نسبتشان است. خداوند رفتار مغفرت و مغفرت کند و بازماندگان را صبر عطا کند. جنازه دوم از عزیزم اسامه صادق دانشجوی جامعه احمدی آلمان است. پسر محمد صادق در روزهای اخیر در رودخانه راین غرق شد و در گذشت انا لله و انا الیه راجعون. موقع وفات 20 ساله بود. از چک سکندر پاکستان بود و از برادران و خواهران کوچکتر بود و در بازماندگان وی جز مادر 5 خواهر و 1 برادر است. احمدیت در خاندانش از طرف پدر بزرگ در دوران حضرت مسلم موعود آمد و پدر بزرگش همراه 2 برادر احمدی شدند، اما بعداً از مدتی دیگران احمدیت را ترک کردند، اما پدرش احمدیت را ترک نکردند. احمدیت از طرف مادرش به توسط پدر بزرگش مادرش آمد و جناب محمد و پدرش حضرت لنگر محمد که صحابه حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند و ایشان در سال 1903 در جهلم بیعت کردند. در چک سکندر در سال 1809 اوضاع جماعتی بدتر شده بودند و علیه احمدی ها تظاهرات کردند و در آن زمان والدین عزیزم روبروی مخالفت شدید شدند. مادر جناب عزیزم را اذیت کردند و پدرش جناب صادق را محاکمه کشیدند و به تا 7 سال ادامه داد. بعد به آلمان آمدند و اینجا آموزش اولیه فرا گرفت و به جامعه ثبت نام کرد و سال 3 جامعه را تمام کرده بودند، اما تقدیر خداوند بود و وی را پیش خود فراخواند. پدرش گفت که هر چقدر از پسرم ستایش کنم خیلی کم است، چون وی کارهای زیادی در سن کوچک انجام داده است. وی دانشجوی فوق‌العاده‌ای بود و بیشتر زمان خود را در آموزش مصرف می‌کرد. 6 ماه به سبب کرونا در خانه سپری کرد، نماز جماعت خواند و تمام روزهای ماه رمضان را گرفت و نماز تراویح را امامت می‌کرد، بلکه همانجا نماز جماعت را هم برگزار می‌کرد و از تعطیلات برای جامعه آمادگی می‌کرد، اما در راه خداوند قربان شد. مادرش می‌گوید که ویژگی‌های فراوان داشت و هر کار را با مسئولیت انجام می‌داد و از این که زودتر انجام می‌داد. آدم ساده و کم سخن بود و موقع نیاز حرف می‌زد و فرمانبردار والدین بود و تصمیم محکمی داشت و جدی بود و دور اندیش بود و به زبانهای مختلف مسلط بود و برای این عربی، فارسی و انگلیسی و آلمانی توجه خاصی می کرده. جناب فرید دبیر ملی تبلیغ آلمان نوشت که اسامه دارای ویژگی بسیار بود و یکی از آن این بود که در کارهای تبلیغی با علاقه شرکت می نمود. 2 روز پیش از وفات به آلمان
شرکی فلیکرها را توضیح می‌کرد. در موقع در مورد تقسیم فلیکرها سوال شد، هیچگاه انکار نورزید و جانانه شرکت می‌کرد. مربی صهیب ناصر فارغ التحصیل از جامعه آلمان می‌گوید که 4 سال از من کوچک بود. در عبادت برایم الگو بود. بیشتر در صف اول مسجد برای نماز دیدم و قبل از نماز نفل می‌خواند. بعد از نماز مشغول به ذکر الهی بود و بین دانشجویان بود که زودتر به مسجد می آمدند و در اخیر خارج می شدند و همینطور برای نماز جمعه در صف اول می نشست و در آموزش جامع جدی بود. خداوند رفتار و مغفرت و رحم و مرحوم داشته باشد و درجات بلند عطا کند و والدین و برادران و خواهران را صبر عطا کند. جنازه بعدی جناب سلیم احمد ملک است که در دولت و مؤسسه های آموزشی به رشته آموزش وابسته بودند. وقتی بازنشسته شدند و به جامعه بنا شد و آنجا استادم بودند و به سن 87 سالگی روز 24 سپتامبر درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. پدر بزرگشان حضرت ملک نورالدین و پدرشان حضرت ملک عزیز احمد صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. رخدادشان مادرشان بیان کرد که رخداد پدرشان اینطور است که یک دفعه به سبب شیوع مرضی افراد زیادی از فامیل جناب ملک فوت کردند و شاید مادر بزرگشان به حکیم مولانا نورالدین را از حالت بچه اطلاع دادند و جناب مولوی همان لحظه برای معاینه پسر در خانه ایشان اومدند و فرمودند که امکان زیادی زنده ماندن این بچه وجود ندارد، اما تنها دعا میتواند این کار را انجام بدهد. بعد از آن حضرت خلیفه المسیح الاول حضرت مسیح موعود علیه السلام بعد از این حضرت خدمت حضرت مسیح موعود حاضر شدند و بابت دعا درخواست کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام بر پله‌های مسجد اقصی با او روبرو شدند. حضرت خلیفه المسیح الاول همانجا درخواست کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند همین الان میرویم و بچه ها را میبینیم. پس حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز به خانهشان تشریف بردند. وقتی به خانه رسیدند بر پیشانی بچه‌اش دست خود را نهادند و فرمودند که این بچه انشاءالله بهبود خواهد یافت. پس بنا به معجزه دعا بچه بهبود یافت و بعداً از این پدر مرحوم مدت 70 سال زنده بود. آقای سلیم ملک تحصیلات مقدماتی را از قادیان فرا گرفت. بعد از تأسیس پاکستان در سیالکوت سکنی گزید. همانجا از دانشکده تحصیلات را کسب کرد. سپس به کراچی رفت و رشته علوم آموزش دید و در سال 1960 به بریتانیا آمدند و اینجا چندین سال در دانشگاه وینینگ به عنوان پروفسور شیمی زمین شناس بودند. از ابتدا مرحوم در بخش مختلف جماعت بریتانیا توفیق خدمت یافت. دبیر ملی تعلیم و تربیت تعیین شدند. در مدت دراز دبیر امور خارجه بودند. در بخش رابطه بین المسلمین جماعت خیلی کار کرد. 2 بار همراه کمیته حقوق بشر که در پاکستان اوضاع آمدی را بررسی می‌کنند به پاکستان رفتند و توفیق تهیه گزارش‌ها را یافت. هر سال نمایشگاه بین المللی بزرگ در کشورهای مختلف جهان برگزار می شود. آقای ملک مرحوم در سال 1992 در بریتانیا و اسپانیا فرصت ساخت غرفه جماعت تشکیل دادند و آن را پیدا کرد. در سال 1997 حضرت خلیفه المسیح رابع در مورد تأسیس جامعه احمدی کمیته تشکیل داده بودند. ایشان حضرت خلیفه المسیح رابع آقای سلیم ملک را نیز شامل آن کمیته کردند. همینطور عضو آن کمیته ها بودند که قبل از تأسیس جامعه بریتانیا تشکیل شده بودند. لطفاً راجع به این جمله از متن خارج بکنید. در آغاز جامعه احمدی بریتانیا وی به سمت مدیر ارشد برگماشته شد و اون این مسئولیت را تا 13 نوامبر در سال 2005 بر عهده داشت. رشته‌های انگلیسی و تاریخ را به دانشجویان جامعه درس داد و تا وفات این خدمت را ادامه داد. وقتی زمین اسلام آباد خریدند و طبق راهنمایی حضرت خلیفه المسیح رابع به طور رسمی توفیق تأسیس کتابخانه را یافت. متوفی متقی پایبند نماز و روزه بودند، با مردم مهر می‌ورزیدند، خوش رفتار، داعی الله، مهمان نواز و عاشق خلافت و بزرگی بودند که به خلافت رابطه اخلاص و وفا را داشتند. در بازماندگان خود علاوه بر همسر 3 دختر و متعدد نوه پسر و نوه دختر داشت. یک نوه او آقای عبدالوهاب میگوید که او آقای سلیم ملک تعریف کرد که وقتی در سال 1960 به لندن آمدند، پدرش آقای عبدالعزیز در آن هنگام مریض بود، اما به پسر خود نصیحت کرده بودند و آن پندها بدین قرار است: نخست این که این جماعت هیچ وقت ارتباط را قطع نکنید،
داری به خارج می روید خودت را در زیبایی آنجا گم نکنید. دوم همیشه خیریه را اعانه را دقیق طبق درآمد پرداخت کنی. این هم برای اصلاح نفس لازم است. سوم این که وقتی کسی کمک میخواهد ازش روگردانی نکنید، گرچه در نتیجه اون هر چقدر قدر تنگ دستی پیش می آید. پس او میگوید من همیشه از توصیه والدین پیروی کردم و از نوه پسرش می نویسد که او این امر را تعریف نکرد، اما بعداً فهمیدن که باری یک عزیز او نیاز به پول هنگفتی داشت. او خانه خود را فروخت و تأمین نیاز وی کرد، اما خداوند به او برکت داد و خانه بزرگتر از آن به دست آورد. مردی دانشمند بود. من وقتی در آغاز با او ملاقات کردم چون آشنایی نداشتم فکر کردم که یک احمدی عادی است و میتواند زبان انگلیسی را درس بدهد چون زبان انگلیسی خوب بلد باشد، اما بعداً متوجه شدم که در اخلاص و وفا پیشرفت کرده بود و هر زمان برای خدمت جماعت آماده بود و او به خلافت رابطه عمیق و عقیدت داشت. از لحاظ علمی دایره المعارف متحرک بود. بر هر موضوع به ویژه موضوع تاریخ مسلط بود. علاوه بر این خواه ادب انگلیسی باشد یا اردو علاقه خاصی داشت، اما هیچ وقت به دانش خود مباهات نکرد. به دیگران برای افزایش علم دینی و دنیاوی تحریک می کردند. در حوزه سیاسی و علمی و جامعه پاکستانی روابط گسترده‌ای داشتند و همیشه این روابط را برای نفع جماعت استفاده می کردند. وقتی مرحوم دبیر امور خارجه بود، او با لارد ایبری رابطه محکم استوار کرد. توسط وی رابطه جماعت با لارد ایبری استوار شده بود و در نخستین بازدید من از پارلمان آقای نقش ویژه‌ای داشتند. مروان سرور گل مربی جماعت ارجنتین تعریف می کردند به دلیل شخصیت علمی او تمام دانشجویان جامعه احمدی احترام برای وی قائل بودند و من نیز همینطور. اما بعد از فارغ التحصیل شدن از جامعه احمدی او با من رابطه شخصی استوار کرد و وقتی مرا به سمت مربی به ارجنتین تعیین کردند خیلی خوشحال شد و به من می گفت که تو مبلغ پیشگام هستید، بنابراین نیاز به انجام خیلی کار است و نام جماعت را روشن کنید و به ویژه زبان آنجا را خوب یاد بگیرید و استاندارد زبان تا این حد باید باشد که در روزنامه ها مقاله های تو را چاپ بشوند. از لحاظ علمی به این بابت خیلی مشتاق بودند. همینطور دانشجویان خود را در خانه خود پذیرایی میکرد و بعد از آن ها به کتابخانه خود می برد. او کتابخانه شخصی هم داشت. متعدد دانشجویان و مربیان بابت این به من نوشتن. همینطور به من گفت که به خانه من اومدی، هدیه برای تو این است که یک کتاب مورد پسند خود از این انتخاب کنید و به خانه خود ببرید. مدام این می گفت که جامعه احمدی یک مؤسسه غیر عادی است که خلیفه وقت از این بسیار توقعات بالایی دارند. بدین دلیل واقفین که متعلق به این مؤسسه هستند باید استاندارد علمیشان فوق العاده باشد. سپس آقای مروان می‌سپارند که قبل از عزیمت من به ارجنتین نصیحت کرد که به ویژه بر زبان چنین مسلط باشید که در زبان اسپانیایی مقالات تو را چاپ بشوند، چون قبلا گفته بودند و این نیز گفت که باید به من نامه ها بنویسید. گاهی به سبب تنبلی اگر انجام این کار به تعویق بیندازم خودش از من ارتباط برقرار کرد و راجع به من نامه تذکر می‌داد. خداوند به مرحوم و رحم و مغفرت بر خود نماید و بازماندگان و فرزندگان و نسل‌های وی را توفیق بدهد که همینطور با خلافت و جماعت رابطه‌ای مبتنی بر وفا داشته باشند. بعد از نماز جمعه نماز میت غیبشان اقامه قام کرد. कभी मेरे से सुस्ती हो जाती तो फिर मुझे खुद ही राब्ता करते और खत लिखने का कहते। अल्लाह ताला मरहूम से मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए और इनके लवाहिकीन को, इनके बच्चों को, इनकी नस्लों को भी इसी तरह वफा के साथ खिलाफत और जमात से ताल्लुक़ रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। फिर नमाज के बाद उनका जनाजा ग़ायब पढ़ाऊँगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر